درود و سلام بر شنوندگان عزیز. از همه شما در این برنامه رسانه‌های اجتماعی بخش برون مرزی فارسی آلینده رادیو استقبالی می‌نماییم. نخست توجهتان را جلب می‌نماییم به آخرین اخبار جهان. گوینده اخبار آقای شمس شیروانی. با عرض سلام، اول از همه سرخط اخبار. زلمه خلیلزاد، نماینده ویژه ایالات متحده برای آشتی‌پذیری افغانستان، جلسه‌ای را با ملا برادر، نایب رئیس طالبان و مذاکره‌گر کل عبدالحکیم در روز شنبه تشکیل داد. وزیر کشاورزی هند بر تعهد دولت برای رفاه کشاورزان تاکید ورزید. نرخ ملی بهبود از ویروس کووید 19 در هند به 94.37% بهتر گشته است. رایگیری برای مرحله چهارم شورای توسعه بخش در جموں و کشمیر امروز برگزار می شود. بنگلادش اولین قرارداد ارجحیتی تجارتی خود را با بوتان امضا کرده دسترسی کالاهای آزاد از عوارض گمرکی میان دو کشور را مقدور ساخت. و اینک مشروع اخبار. زلمه خلیلزاد، نماینده ویژه ایالات متحده برای آشتی‌پذیری افغانستان، جلسه‌ای را با ملا برادر، نایب رئیس طالبان و مذاکره‌گر کل عبدالحکیم در روز شنبه تشکیل داد. به قرار گزارشاتی، آنها آینده روند صلح ایالات متحده و طالبان و رهایی زندانیان باقی مانده را مورد مذاکره قرار دادند. قابل تذکر است که جلسه اول کمیته رهبری شورای عالی افغانستان برای آشتی‌پذیری ملی در روز شنبه در قطر برگزار گردید. ایالات متحده از تشکیل جلسه اول کمیته رهبری شورای عالی افغانستان برای آشتی‌پذیری ملی استقبال نموده است. زلمه خلیلزاد نسبت به این جلسه توییت نموده گفت که این کمیته یک هیئت مسئول برای جمهوری اسلامی افغانستان می باشد، چون آن راجع به شرایط قرارداد صلح، تسهیم اقتدار و آتش بس دائمی و جامع با طالبان مذاکره می کند. بنگلادش اولین قرارداد تجارت ارجحیتی خود را با بوتان امضا نموده که دسترسی بر یک سلسله از کالاها میان دو کشور را آزاد از عوارض گمرکی مقدور خواهد ساخت. آن اولین قرارداد تجارت ارجحیتی بنگلادش است که تا به حال با یک کشوری در جهان امضا کرده. قرارداد مذکور دیروز میان تیپو منشی، وزیر بازرگانی بنگلادش، و لیمپو لوکنات شارما، وزیر امور اقتصادی بوتان در داکا امضا شد. قرارداد مذکور به مناسبت 50مین سالروز مناسبات دیپلماتیک میان دو کشور امضا شده است. تحت قرارداد تجارت ارجحیتی 100 نوع محصولات بنگلادشی در دسترسی آزاد از عوارض گمرکی به بوتان خواهد داشت. در عوض آن 34 نوع کالا از بوتان در بنگلادش بدون عوارض گمرکی وارد خواهند شد. در هنگ کنگ مقامات کشوری حسابهای بانکی تد هوی چی فونگ، یک قانونگذار سابق حامی دموکراسی را به دنبال فرار او به انگلیس همراه با خانواده مسدود ساخته است. حین مطلع ساختن آژانس‌های خبری از طریق رسانه‌های اجتماعی، فعال طرفدار دموکراسی مزبور دیروز گفت که حساب‌های بانکی متعلق به او، همسرش و والدین او نزد بانک چین هنگ کنگ، بانک HSBC و بانک هانگ سنگ مسدود ساخته شدند. هند بار دیگر از یک سنگمیل چشمگیر دیگری در مبارزه‌اش علیه ویروس کووید عبور کرده، چون که نرخ بهبودی به 94.37% بهتر گشته است. تعداد بهبود یافتگان روزانه دیروز برای 9مین روز متواتر بیشتر بوده. تعداد کل بازیافتگان در هند به حدود 22 برابر موارد مثبت می باشد و تعداد کل بهبودی تا به حال از 9.1 میلیون نفر تجاوز کرده است. موارد جدید مثبت روزانه اینک در ظرف یک ماه از نشانه 50,000 نفر پایین می باشد. در ظرف 24 ساعت گذشته حدوداً 36,000 مورد جدید گزارش شده است، در حالی که حدوداً 42,000 نفر در همان زمان بهبود گشته‌اند. موارد بیماران فعال در کشور
یک سقوط بیشتری را مشاهده کرده و مداوما به پایینتر از 4.2% مانده است. جمع کل موارد فعال در کشور تقلیل بیشتری نشان داده و اینک به 403,248 نفر می باشد که مشتمل بر محض 4.18% کل موارد گزارش شده می باشد. وزارت بهداشت حاکی است که 482 نفر مبتلا به این بیماری در ظرف 24 ساعت گذشته جان باخته‌اند. وزارتخانه‌های بازرگانی، صنایع و آیوش جهت تشکیل یک شورای ترویج صادرات به خاطر ترفیع صادرات محصولات آیوش تصمیم گرفتند. تصمیم مذکور به روز جمعه طی یک جلسه بررسی مشترک تجارت آیوش و صنایع توسط پیوش گوئل وزیر بازرگانی و صنایع و شریپد نائک وزیر آیوش اتخاذ گردید. تصمیم بر آن گرفته شد که کل بخش آیوش جهت دستیابی بر قیمت و معیار رقابت جویانه به خاطر ترفیع صادرات به اتفاق هم کار کند. حدوداً 50 نفر از سربران صنایع و تجارت بخش آیوش در این جلسه شرکت جستند. در جموں و کشمیر هند تمام تدارکات لازمه جهت برگزاری چهارمین مرحله رایگیری شورای توسعه بخش و رایگیری فرعی پنچایتا یعنی شورای روستایی برای امروز انجام گرفته است. رایگیری از ساعت 7 صبح آغاز گردید و تا ساعت 2 بعد از ظهر ادامه خواهد یافت. خبرنگار آل اندیا رادیو مقیم جموں گزارش داده که 34 حوزه شورای توسعه بخش شامل 17 هر کدام از بخش‌های جموں و کشمیر طی این مرحله به صندوق رای خواهند رفت. علاوه از آن رایگیری فرعی برای 50 کرسی روستای شورای خالی مانده و 216 کرسی شورای خالی نیز برگزار می‌شوند. در بخش کشمیر 138 کاندید در ستیز می باشند که 48 زن نیز کاندید هستند. کمیسیون انتخاباتی ایالتی 1910 مرکز اخذ رای را در سرتاسر آن منطقه تحت کنترل مرکزی احداث کرده است. دولت مرکزی هند ششمین دور مذاکرات را با اتحادیه‌های کشاورزان به روز چهارشنبه در دهلی نو به خاطر خاتمه بخشیدن به بنبست بر سر قوانین جدید کشاورزی برگزار خواهد کرد. پنجمین دور مذاکرات به روز شنبه گذشته با نریندرا سینگ تومار وزیر کشاورزی انجام گرفت که طی آن به اتحادیه‌های کشاورزان اطمینان داده شده که سیستم حمایت حداقل قیمت ادامه خواهد یافت و هیچ تهدیدی به آن وجود ندارد. تومار گفت که دولت راه‌های حل احتمالی نسبت به مقرراتی که رهبران کشاورزان بر آن اعتراض دارند را در نظر گرفته است. او ابراز امید کرد که اعتراضات کشاورزان هرچه زودتر به خاتمه برسد. وزیر کشاورزی نیز اطمینان داده که دولت نریندر مودی نسبت به منافع کشاورزان به طور کلی متعهد بوده و در آینده نیز خواهد ماند. دولت اظهار نموده که وی جهت بررسی امکانات تحکیم کمیته بازار محصولات کشاورزی باز است و برای ایجاد امکانات مساوی با بازارهای پیشنهادی خصوصی اقدام می نماید. نریندر مودی نخست وزیر هند در ساعت 11:30 صبح امروز کار ساختمانی پروژه متروی آگرا را از طریق کنفرانس ویدیویی افتتاح نمود. پروژه مذکور مشتمل بر 2 راهروی با طول 29.4 کیلومتر می باشد که اماکن جلب کننده گردشگری مانند تاج محل، دژ آگرا و سکندرا را با ایستگاه‌های راه آهن و ترمینال‌های اتوبوس متصل خواهد کرد. پروژه مذکور در 5 سال با یک هزینه حدوداً بیش از 8379 کرور روپیه تکمیل خواهد شد. آن باعث نفع 2.6 میلیون نفر ساکن شهر آگرا و بیش از 6 میلیون نفر گردشگر که هر سال از آگرا بازدید می‌کنند خواهد بود. آن نیز یک محیط مساعد سیستم تردد سریع انبوه را برای آگرا فراهم خواهد کرد. پایان اخبار از رادیو دهلی.
شنوندگان عزیز، اینک نوبت شنیدن تفسیر روز است تحت عنوان توسعه و تحکیم مناسبات هند با کشورهای ملل CLMV، نویسنده کاشیک رای و گوینده آقای شمس شیروانی. ششمین گرد همایی تجارتی هند و کامبوج، جمهوری خلق دموکراتیک لاوس، میانمار و ویتنام مخفف به CLMV از طریق سکوی مجازی هند برگزار شد. هند و کشورهای CLMV نه فقط از طریق مجاورت جغرافیایی بلکه نیز از طریق وابستگی‌های تاریخی و میراث فرهنگی مشترک منتسب میباشند. پندامی که کووید 19 یک بحران بی سابقه است که طرز زندگی ما را برافکنده است. حتی بعد از مبارزه چندین ماهه با پندامیک، ما در مورد وسعت واقعی لطمه‌ای که به شکل فقدان جانها، معاش و اقتصادهای منطقه‌ای متحمل شدیم حتمی نمی باشیم. نریندر مودی نخست وزیر هند به سهمگذاری $1,000,000 آمریکایی به صندوق واکنش کووید 19 آسیان اعلام کرد و خواهان همکاری بزرگتری در زمینه داروی مرسومی دوران 17مین جلسه سران هند و آسیان در تاریخ 12 نوامبر 2020 شد. هند یک نقش کلیدی را جهت بازنگه داشتن زنجیره‌های داروهای لازمه و به کارگیری تیم‌های امدادی پزشکی مشتمل بر پزشکان، پرستاران و پاراپزشکی در ظرف بحران مذکور ایفا نمود. جای گزافگویی نیست که هند لقب داروخانه جهان را به خاطر تهیه نمودن داروهای معیاری حیاتی با قیمت‌های کم هزینه‌ای برای تمام افراد نیازمند در سراسر جهان به دست آورده است. حین گرد همایی مذکور، دکتر جای شانکار وزیر امور خارجه هند همکاری هند مربوط به کووید 19 را به تمام کشورهای CLMV به طور برجسته بیان نمود. هند داروها و تدارکات دارویی را به جمهوری خلق دموکراتیک لاوس و میانمار فراهم کرده است. هند باور بر آن است که جستجویی برای مداخلت‌های مؤثر دارویی یک تلاش مداوم و دست جمعی می باشد. در این مورد هند منتظر همکاری و همدستی افزوده میان کشورهای آسیان در قبال توسعه واکسن و دارو می باشد. در حالی که ما آماده به اشتراک واکسین کووید با آنها در زمان میسر بودن آن می باشیم. برنامه پروژه مؤثر سریع یک نقطه اتکای عمده همکاری دهلی نو با کشورهای CLMV از بدو سال 2015 بوده است. تحت برنامه پروژه مؤثر سریع 29 مورد پروژه در آن کشورها از بدو آغاز آن تشکیل شده اند. در حال حاضر 39 مورد پروژه در حالت اجرا می باشند که 25 پروژه از جمله آن در سال 2020 تصویب شده اند. یک زمینه جدید همکاری به نام مدیریت منابع آب نیز در سال جاری به برنامه پروژه مؤثر سریع اضافه شده است که تحت آن 7 مورد پروژه در ویتنام تصویب شده که دارای هدف ساختن زیربنایی برای مدیریت مؤثر آب در مناطق خشکی آن می باشد. هند معتقد است که ترویج تجارت‌ها و سرمایه‌گذاری‌های خصوصی برای رشد در منطقه CLMV الزامی می باشد و به خاطر دستیابی هدف مذکور یک پروژه صندوق توسعه به عنوان صندوق PDF CLMV با یک وجه 500 کرور روپیه به خاطر تسریع سرمایه گذاری از بخش خصوصی هند در منطقه CLMV از طریق تأسیس مذاکره تولیدی در کشورهای CLMV توسط دولت هند ایجاد شده است. در این خصوص در حال حاضر 2 مورد پروژه در میانمار و یک پروژه هر کدام در ویتنام و کامبوج جهت همدستی همراه با بخش خصوصی هند شناسایی شده است. توسعه زیربنا و اتصال پذیری یک زمینه حیاتی همکاری میان هند و کشورهای میکونگ که تمام کشورهای CLMV به اضافه تایلند شامل آن هستند می باشد. در این راستا هند خطوط اعتباری را به یک ارزش
کلی 580 میلیون دلار آمریکایی برای پروژه‌های مختلف شامل مولد نیروی آبی، اتصال پذیری دیجیتالی، برق‌رسانی روستایی، برنامه‌های آبیاری، احداث خطوط انتقالی و ساخت مؤسسات آموزش و پرورش فراهم نموده است. کار برای عملی سازی زودتر بزرگراه سه بعدی هند، میانمار و تایلند ادامه دارد و نیز یک پیشنهاد توسط جمهوری خلق دموکراتیک لاوس برای توسعه شرقی بزرگراه سه بعدی هند، میانمار و تایلند تحت بررسی می باشد. هند و کشورهای CLMV با یک رابطه طولانی تاریخی و فرهنگی با یکدیگر برخوردار می باشند. هند مشغول احیا و حفظ اماکن متعدد میراث جهانی در کشورهای CLMV می باشد که احیای کار معبدهای گوناگونی در کامبوج و غیره شامل آن می باشد.